آن روزها هنوز یادمان هست که قوی سپید مسافر بر غنچه های طوفان لغزید و فرشته‌ای بر درگاه صبح خمیازه کشید. آن روزها هنوز یادمان هست که مرگ خویش را بافتی و شهر در ضیافت تیره نئون‌ها و خیابان‌ها دیگرگونه شد. چه رؤیای غریبی بود آن روزها. واژه‌هایی سیاه و دلی دریایی که بر جغرافیای شانه‌های جماعت راه می‌جست. لبخندهایی که می‌سوخت بر میدان خالی شهر. لبخندهایی که جای نشین گام‌های بهار بود، گم شده در انبوه باد و آغاز اساطیر و قهرمان در آغوش خلایق. نمیدانستیم اما عکس‌های یادگاری و خاطره‌ها به کدام دریا سپرده می‌شوند. نگاهی محجوب که چشم‌های قوی سپید مقدس را می‌مانست، چیزی کم از صدف‌های دریایی نبود. اون روزها اما چیزی کم نبود. لامپ‌های سعادت، پرنده‌ای که در پروازش پا سفت کرده بود و یک جفت مرجان امیدوار در پستوی خاطره. آن روزها یادمان هست بهار در گستره مه فرو خفته بود. آن روزها سر به روزنامه ها که پاشید، دانستیم که دیگر نخواهیم دیدت. جهان در قاب کلمه‌ای نهان شده بود و مرگ در جشن ناپیدای پاها و خیابانها منجمد شده بود. من خشخش 4 ستون جهان بودم و تلی از اندوه بر فرق فرشتگان. در پچ پارسایانی که در خواب ازلی مانده بودند، هنوز میشد پریشانی دریا را دید. گفته بودند پشت خنده سرداران همیشه طوفانی است. گفته بودند و نگفته بودند تو سردار شکوفه های خیس، جرعه ای از جرأت عقابان را به دریا فشاندی و رفتی. اون روزها سنگین سنگین آوازی برآمد، چونان سیاهی صلیبی بر تکیهگاه جهان. شانه ها مسلوب آوازها شدند. من نومید در دهان زنبورکی فرجام نوت خویش می بافتم و بردگان جهانی دیگر را. پسر خوب ایران، آن روزها خزر تنوره تب بود و آتشگاه جهان و تو بر دار مرثیه آویختی، بیقرار و بلند همچون یک ورزشگاه خالی. بر گونه هایت رد 1000 ماهی تشنه بود. از مه برون شدی همچون پوپکی خرد در آستین باد. رازت را به مادران خورشید گفتی و خواهران چیزی بر گیسوان خویش بافتند. پسر خوب ایران، آرزوی بزرگی نداشتی جز لبخند مردمت. آن روزها در روزنه‌های یک عصر تبعیدی، صبحانه‌ات را به قوهای سپید بخشیدی و همچون دلتایی شکسته و خونی به ابدیت بازگشتی. آن روزها و هنوز می‌خواهیم که بیابیم تو را که از تبار دریاییان و صیادان و قایقرانانی. آن روزها هنوز یادمان هست. آن روزها رسول الله بغیر بنم بشیر دادم بیداد
خدا جان عهدی دم خدا جان نیمون آخ مدینه مامان زنم بهشتر خدا جان قسمت ببین بگو زمان باشی